right, well, we're leaving chapter 33, but I'm kind of sad about that. خب باب 33 رو ترک میکنیم. البته من یه ذره غمگینم برای این موضوع. It's a great chapter on forgiveness and suffering and its relationship to salvation. And I really want them to spend time looking at that passage in light of our salvation. متن خیلی فوق‌العاده‌ای هست باب 33 در رابطه با مفهوم نجات در این واسطه و فدیه‌ای که مهیا میشه و من میخوام از شما خواهش کنم که وقت کافی و بیشتری رو بگذارید این آیات رو دقیق‌تر مطالعه کنید در نور تعریف نجاتی که از مسیح عیسی خداوند ما داره. But for now, we're going to move on to chapter 34 as we look at Elihu's continuing conversations with Job. اما برای زمان حاضر میخوایم ادامه بدیم به باب 34 میرسیم. ادامه صحبت‌های الیهو رو خواهیم. Would you read verse 1, please? آیه 1 رو میخونم. خاموش باش تا تو را حکمت آموزم. پس الیهو در ادامه گفت. So here he's going to speak to the three friends, but the purpose of the conversation with the three friends is so that Job overhears and learns. خب توی این متن پیش روی صحبت الیهو با سه دوست ایوب هست، اما ما در فارسی میگیم به در میگه که دیوار بشنوه. به این سه نفر داره میگه، ولی چون ایوب اونجا حضور داره هدف الیهو اینه که ایوب این حکمت رو بیاموزه. So let's read verses 2 through 9. آیات 2 تا 9 از باب 34 رو میخونم. ای حکیمان سخنان مرا بشنوید و ای دانایان به من گوش فرا دهید، زیرا گوش سخنان را میسنجد همچنان که کام خوراک را میچشد. بیایید تا آنچه را درست است برای خود اختیار کنیم و آنچه را نیکوست در میان خود فرا گیریم. ایوب میگوید من بیگناهم، خدا حق مرا از من دریغ داشته است. اگرچه حق با من است دروغگو شمرده شدم. هرچند بری از هر نافرمانیم، جراحتم علاج ناپذیر است. کدام انسان مانند ایوب است که تمسخر را همچون آب می نوشد، با بدکاران همراه می شود و با شریران راه می رود. زیرا گفته است انسان را از خوشنود ساختن خدا سودی عاید نمی شود. All right, well, Elihu is right. Job claims that he is right and God has done him harm. خب الیهو میگه که ایوب درست میگه که من بیگناهم، باورم اینه که من هیچ گناهی نکردم و خدا بدی به من روا داشته. Elihu is right. Job has said that following God doesn't really pay at the end. الیهو درست میگه که ایوب گفته انسان از خوشنود ساختن خدا سودی عایدش نمیشه. Elihu is right. Job did say that there's no profit in being or blessing in being righteous because at the end God's going to make everybody suffer anyway. الیهو درست میگه. ایوب این رو هم گفت که فرقی نمیکنه که درست باشی در نزد خدا یا شریر و گناهکار، چون در نهایت خدا همه رو از بین میبره و هیچ چیز نیکویی حتی به عادلان نخواهد رسید. Elihu is right. Job is saying that God is acting unjustly. الیهو درست میگه. ایوب این رو هم گفت که خدا به شکل در دید ایوب خدا به شکل ناعادلانه رفتار میکنه. But there's a little bit of a difference between the approach Elihu is taking and the approach the three friends are taking. ولی یه فرقی هست بین سخنان الیهو و سخنان سه دوست دیگر ایوب. Elihu is focusing on the things that Job has said since chapter 3 on. صحبت‌های الیهو متمرکز بر روی حرف‌هایی هست که ایوب زده ولی از باب 3 به بعد. In other words, the three friends, their accusations are for some sin that Job did that was bad that nobody has been able to identify in chapters 1 and 2. دوستان ایوب، اون سه دوست دیگر ایوب، اتهامی که به ایوب وارد می‌کردن این بود که در زندگی تو گناهی هست که هرچند کسی نمیتونه شهادت بده و مدرکی از اون رو کنه، ولی رنج‌های تو میگه در زندگی تو گناهی وجود داشته. But this is not Elihu's focus. Elihu is not looking at Job's life before chapter 3. اما تمرکز صحبت‌های الیهو این نیست.
او به زندگی ایوب پیش از باب 3 کاری نداره. Elihu's focus is on Job. Now that you're suffering, what have you been saying and thinking of God since chapter 3 on? الیهو میگه خب ایوب، حالا که تو در رنج و سختی هستی، تو درباره خدا چه دیدگاهی داری و چه سخنانی رو به زبون میاری از باب 3 به بعد. So verse 12, would you read verse 12 for us, please? آیه 12 رو میخونم. به راستی که خدا بدی نمی کند و قادر مطلق عدالت را مخدوش نمی سازد. Job, I don't, it doesn't matter to me what your circumstances are. I can say this, God does not act unjustly. الیهو به ایوب میگه برای من مهم نیست که تو در چه شرایطی هستی و چه سختی هایی رو متحمل میشی. من این کلمات رو میگم که خدا قادر مطلق هرگز عدالت رو مخدوش نمیکنه، ناعادلانه رفتار نمیکنه. So because Job makes these comments about God, Job is disqualified for knowing what is truly good and what is truly evil. به خاطر صحبت‌های ایوب در رابطه با خدا و دیدگاه او که میشه گفت سقوط شدیدی کرده، الهیات او درباره خدا خیلی پایین اومده، از این کفایت ایوب حالا برخوردار نیست که بگه چه چیزی درست هست و چه چیزی غلط هست در رابطه با خدا. Read 13 and in verse 13 I want you to underline that or mark it because Elihu's comment here is the strategy that God will use when he has a conversation with Job in the next chapters. آیه 13 رو میخونم ولی از شما میخوام که زیر این آیه خط بکشید، چون به نوعی در ذهن من آیه مهمی هست، چون الیهو داره استراتژی خدا رو در صحبت‌های خودش با ایوب که چند باب جلوتر خواهیم دید رو اینجا معرفی میکنه. در آیه 13 اینطور میگه کیست که اداره زمین را به وی سپرده باشد؟ کیست که او را به ریاست بر تمامی جهان نصب کرده باشد؟ Yeah, and then if you look at 14 and 15, it's kind of a funny thing. He's saying, well, even if you could, even if we said to you, Job, okay, for today you're in charge of the world. We're going to give you the responsibility of managing the world. He says in verses 13 and 14, everything would fall apart. All the people would die. Everything would be terrible because you're not God. در آیه 14 و 15 الیهو به ایوب اینطور میگه فرض کنیم که بشه ما یک روز شما رو بکنیم رئیس دنیا، شما رو بذاریم به جای خدا بر جهان حکومت بکنی. در آیه 15 میگه اگر همچین اتفاقی بشه بر فرض محال، تمامی بشر با هم هلاک خواهند شد و آدمی به خاک باز خواهد گشت، همه چیز از بین خواهد رفت اگر فقط یک روز تو خدای این جهان باشی. So the rest of chapters 13, the rest of the chapter 34, and then chapter 35, 36, and 37, Elihu is going to make these correcting statements that Job has said. Elihu is going to say, well, those things you're saying about God are not true. در ادامه باب 34 همینطور باب‌های 35، 36 و 37 به نوعی تلاش الیهو این هست که سخنان اشتباه ایوب درباره خدا رو تصحیح کنه و بگه که ایوب اینی که تو در باب‌های قبلی از 3 به بعد گفتی درباره خدا درست نیست و خدا رو به این شکل باید مخاطب قرار داد و حقیقت درباره او این هست. So for example, let's look at verses 21 through 23. مثلا به آیات 21 تا 23 نگاه کنیم. زیرا چشمان او بر راه‌های انسان است و تمامی قدم‌های وی را می‌بیند. هیچ تاریکی یا ظلمت غلیظی نیست که بدکاران خود را در آن پنهان کند. خدا نیازی ندارد انسان را بیشتر بیازماید که نیاز باشد انسان به جهت داوری به حضور او بیابد. And so this is Elihu addressing Job's complaint that God doesn't fix injustice in the world quickly. و این صحبت‌های الیهو مخاطب سخنان ایوب هست که خدا رو متهم کرده بود در باب‌های قبل که او برای حل کردن مشکل غایی و نهایی جهان به سرعت عمل نمی‌کنه.
And really, there's a sense in which Job is right. God doesn't always deal with the injustices of the world. He doesn't always deal with them in our time and in our vision and in our ability to see them. به نوعی در این صحبت ایوب حتی حقایقی وجود داره و درست هست، چرا که خدا همیشه و دائما با مشکل ناعدالتی که در جهان گریبان ما رو گرفته به سرعت و حتی در زمان حیات زندگی ما ممکنه که عمل نمیکنه. But Elihu's point is God does see everything and God will act in his time. ولی نکته صحبت‌های الیهو در این آیات این هست: حتی اگر در زمان تو اتفاق نمیفته، خدا همه چیز رو میبینه و در زمان درست و مناسب عمل خواهد کرد. And that's what verse 23 means. آیه 23 به این معنا. God doesn't have to act in a way that is in my time or in Job's time. God has all the information he needs to bring justice in the time that God desires. آیه 23 میگه خدا نیاز نداره به این شکل عمل کنه که بگه این زمان من هست، اون زمان ایوب هست. همین حالا خدا تمام اطلاعاتی رو که بخواد داوری رو و نتیجه گناه رو وارد بکنه بر انسان داره. And so really verses 21 through actually up into verse 30 is this argument that God has reasons for the timing of bringing justice in this world. پس از آیات 21 اگر تا ادامه به آیه 30 نگاه بکنید، همین ایده محور صحبت‌های الیهو هست که خدا در زمان خودش داوری رو بر ناعدالتی و عدالت خودش رو آشکار خواهد کرد. So even though God doesn't always act immediately, it should not reflect poorly on God's character. و این موضوع که خدا بعضی وقتا معمولاً به شکل سریع و بلافاصله عمل نمی‌کنه، نباید تاثیر منفی بر شخصیت خدا در الهیات و زندگی ما داشته باشه. Let's look at verses 31 through the rest of the chapter, through verse 37. به آیات 31 تا انتهای باب 34 آیه 37 نگاه میکنیم. آیا کسی هست که به خدا گفته باشد جزا یافتم و دیگر خطا نخواهم کرد؟ آنچه را نمیبینم به من بیاموز و اگر گناه کردم دیگر نخواهم کرد. پس آیا خدا باید بر وفق مراد تو پاداشت دهد؟ حال آنکه تو از این ابا داری، تصمیم با توست نه با من. پس آنچه صواب میدانی بگو. اشخاص فهیم مرا خواهند گفت و مرد حکیمی که سخنم را بشنود خواهد گفت ایوب بدون شناخت سخن میگوید و سخنانش خالی از بصیرت است. کاش ایوب تا به نهایت آزموده شود، زیرا همچون شریران پاسخ میدهد. زیرا سرکشی را بر گناه خود می‌افزاید و در میان ما به تمسخر دستک میزند و بر ضد خدا سخنان بسیار میگوید. All right, this is an important verse because Elihu is not trying to say to Job, repent for chapters 1 and 2 sins. این آیات خیلی مهم هست چون تلاش الیهو این نیست که به ایوب بگه به خاطر گناهان در باب‌های 1 و 2 توبه کن. He's trying to get Job to repent for sins starting in chapter 3 to chapter 31. بلکه تلاش الیهو این هست که ایوب رو به توبه بیاره از باب 3 به بعد و سخنان او درباره خدا. Do you remember why Job is suffering? یادتون میاد چرا ایوب رنج میکشید؟ It's a bet, right? یه قمار بود. Remember the piece of meat? Satan, are you hungry? Have you seen my servant یادتون میاد Job? گفتی مثل یک تکه گوشت که خدا به شیطان نشون میداد گفت گرسنته، ایوب رو میبینی خادم من؟ Chapters 1 and 2 are suffering for purposes that God has in his mind. That has nothing to do with Job. باب‌های 1 و 2 تنها دلیل رنج‌های ایوب رو که ما میگه این هست که خدا در ذهن خودش نقشه‌ای داشت که هیچ ربطی به زندگی گناه‌آلود یا نبودن گناه در زندگی ایوب نداشت. This is not what Elihu is talking about. He's not talking about that suffering. به خاطر این هست که الیهو راجع به این رنج‌های ایوب که در باب‌های 1 و 2 آغاز شد صحبت نمی‌کنه. It's like Elihu saying, okay, so you didn't sin for that suffering. Fine, but
I've been sitting here since chapter 3 listening to you, and you said some pretty bad things about God. You've got some repenting to do for those things you said. الیهو به ایوب میگه باش، به خاطر اتفاقات و رنج هایی که ثمره باب 1 و 2 این کتاب و زندگی تو هست، تو گناهی مرتکب نشدی. ولی از زمانی که باب 3 شروع شد و من اینجا نشستم، صحبت‌های خیلی اشتباه و بدی درباره خدا کردی و اینها ثابت میکنه که تو نیاز به توبه داری. Okay, God does not have compassion. God does not have purpose. God doesn't have justice. این که میگی خدا شفقت نداره، برای خدا نقشه وجود نداره، هیچ برنامه‌ای نیست، خدا عادلانه عمل نمیکنه. Job never said those things in chapter 1 and 2. در باب‌های 1 و 2 ایوب هرگز این چیزها رو نگفت. It wasn't until chapters 3 through 31. That's when we see Job's prideful heart. That's where we see his bad theology. بلکه از باب‌های 3 تا 31 ما شاهد این صحبت‌ها از زبان ایوب هستی و الهیات اشتباه و بدی که در قلب ایوب نسبت به خدا وجود داره دیده میشه. And this is what Elihu wants Job to repent for. و این چیزی هست که الیهو میخواد برای اون ایوب توبه کنه. Chapter 35. باب 35. This is a chapter that deals with Job's idea that life doesn't really matter. این باب با این ایده ایوب که عنوان میکرد زندگی اصلا مهم نیست و معنایی نداره مقابله میکنه. In other words, it doesn't matter if you do righteous things or unrighteous things, and God doesn't really care. به زبان دیگه ایوب گفته که اصلا مهم نیست چی کار میکنی، خوبی، بدی، خدا که عدالت نداره، اصلا اهمیتی نمیده به زندگی تو. You know, in some sense, there is some truth to this in that your life decisions, good or bad, doesn't change God. God himself is not changed by your choices. به شکلی به نوعی میتونیم بگیم در این صحبت‌های ایوب هم ذره حقیقت و درستی دیده میشه، فقط به این عنوان و به این شکل که تصمیمات من و شما، چه تصمیمات درست بگیریم و چه تصمیمات اشتباه بگیریم، خدا رو در خدا بودن خودش تغییری نمیده. تصمیم گیری های درست و اشتباه ما تأثیری بر روی خدا و ذات او نداره. Let me say it like this. این رو اینطور بهتون بگم. God doesn't become less when you sin, and God doesn't become greater when you do righteousness. خدا زمانی که شما گناه میکنید کوچیک نمیشه، وقتی کار درست رو انجام میدید بزرگتر از آنچه که هست نمیشه. Sin and righteousness, but sin doesn't change God. Sin changes man. گناه و عدالت خدا رو تغییر نمیده، گناه انسان رو تغییر میده. Sin doesn't change God's eternity, but sin changes your eternity. گناه ابدیت خدا رو تغییر نمیده، ولی ابدیت شما رو تغییر میده. God feels your sin. خدا احساس میکنه گناه The Bible شما says رو. he mourns, or his heart is broken for your sin. کلام خدا میگه غمگین، قلب او شکسته برای گناهان But ما. God is not changed by your sin. ولی به خاطر گناه انسان خدا تغییر نمیکنه. You can injure God's reputation with your sin, میتونید شهرت خدا رو مخدوش کنید و آسیب بزنید با گناهانتون، but it's only temporary. ولی موقتاً One day God will restore his reputation in all the world. روزی دوباره یک روز خدا شهرت خودش رو در جهان از نو ترمیم خواهد کرد. God doesn't get smaller, he doesn't get larger. خدا کوچیکتر و بزرگتر نمیشه به He واسطه doesn't get رفتارهای ما. weaker, he doesn't get stronger. ضعیفتر و قویتر نمیشه در نتیجه کارهای ما. And really this is Elihu's point to Job is, look, all of these things don't change God, it's you that's changed. در حقیقت این نکته الیهو به ایوب هست که همه این چیزهایی که تو داری میگی خدا رو تغییر نمیده، تو رو تغییر داده. Okay, so
Milat, we talked all about this great stuff about how God is not changed by our sin. Now let's tie that idea. So when they read these next 8 verses, these are the kinds of theological themes that I want them to think about as we read. حالا که تمام این صحبت‌ها رو کردیم با همدیگه در میون گذاشتیم که خدا درش تبدیل و دگرگونی وجود نداره، قائم به ذات خودش هست و تغییر ناپذیر هست. حالا که همه اینها رو میدونیم، این اطلاعات رو داریم، میخوایم ببینیم که متن کتاب ایوب در رابطه با این ایده های ما و این صحبت ها چی میگه. پس از باب 35 آیات 1 تا 8 رو میخونه. الیهو ادامه داده گفت: آیا این را انصاف میشماری که بگویی از خدا عادل‌ترم، یا بگویی مرا چه سود، مرا از گناه نکردن چه منفعت؟ من تو را پاسخ خواهم گفت و دوستانت را با تو. به سوی آسمان ها بنگر و ببین، به ابرها را ملاحظه کن که از تو بلندترند. اگر گناه کنی چه زیانی به او میرسانی؟ اگر نافرمانی هایت بسیار باشد به او چه خواهی کرد؟ اگر پارسا باشی به او چه میبخشی و از دست تو چه میگیرد؟ شرایط تو تنها بر مردی همچون خودت اثر میگذارد و پارساییت تنها بر بنی آدم. Okay, so now the next section of chapter 35 are for people, they suffer, they cry out for God to help. But we talked about this before. Their real intention is not to build relationship with God to learn. Their real intention is just relief. حالا قسمت بعدی باب 35 درباره اشخاصی صحبت میکنه که اونها هم رنج میکشن و نزد خدا فریاد بلند میکنن، اما هدف و تمرکز اصلی فریادهای اونها رابطه و شناخت بیشتر و درستتر خدا نیست، بلکه فریاد کمک سر میدن که خدا اونها رو از رنجهاشون رهایی ببخشه. Their hearts aren't really pure. قلبهاشون خالص نیست. They don't want their suffering to mean anything. اصلا نمیخوان که این رنج ها معنای خاصی در زندگیشون They داشته just want باشه. the suffering to stop. فقط میخوان رنج ها متوقف شن. They don't want the teaching that comes from suffering. هیچ تعلیمی که نتیجه رنج باشه رو Don't نمیخوان. want the wisdom. حکمت رو نمیخوان. Just make it stop. فقط تمومش کن. صدای اونها این All right, so if you read verses 9 through the rest of the chapter. حالا از آیه 9 تا 16 تا انتهای این باب 35 رو میخونم. آدمیان از فرط ظلم فریاد برمی آورند و به سبب دست زورمندان فغان سر میدهند. اما کسی نمیگوید خدای آفریننده من کجاست که شبانگاه سرودها میبخشد، آن که ما را بیش از وحوش زمین تعلیم میدهد و از پرندگان آسمان حکیمتر میسازد. فریاد آدمیان بلند می شود اما او پاسخ نمی دهد. به سبب تکبر شریران به یقین که خدا بتالت را نمی شنود و قادر مطلق بدان اعتنا نمی کند. چقدر بیشتر نخواهد شنید وقتی می گویی او را نمی بینی. دعوایت در حضور وی است و منتظر او هستی. پس حال چون او در خشم خود جزا نمی دهد و گناه را بسیار در نظر نمی آورد، ایوب دهان خیش به بتالت می گشاید و با نادانی سخنان بسیار می گوید. In verse 13, God does not respond to people who do not want to learn from God why they're suffering. در آیه 13 میگه خدا به اشخاصی که نمیخوان از خدا چیزی رو بیاموزن در حینی که رنج میکشن پاسخی نمیده و واکنشی نشون نمیده. Here's what happens. این اتفاقی است که They میفته. cry out, God give us relief. فریاد میزنن خداوند ما را برهان. And as soon as the relief comes, they just do life the way they did before. به محض اینکه از اون رنج رهایی پیدا میکنن، همون زندگی گذشته خودشون که درش اشتباهات هم بوده تکرار میکنن و ادامه. So for them, suffering is just an inconvenience. برای اونها این رنج ها بی معنا و بی مفهومه. It's not a time
to reevaluate their stand with God, their relationship with God. در دید اونها رنج زمانی نیستش که باورها و الهیات اونها نسبت به خدا رو ارزیابی بکنه. And so through 14 through 16, this is what Job is in danger of doing. He's in danger of having the same kinds of attitudes. در آیات 14 تا 16 الیهو میگه که ایوب در همین خطر افتاده که همین طور رفتار رو از خودش نشون میده. When Job calls out for God, that Job must be willing to wait for God in God's timing. و وقتی که ایوب در حضور خدا صدای خودش رو بلند میکنه، الیهو میگه ایوب باید منتظر خدا باشه تا در زمان خودش پاسخ بده. But Job has it the other way around. ولی ایوب عکس این رو عمل میکنه. Come on, God, I want to talk to you now. Let's get this solved now. بیا خدا همین الان بیا، میخوام همین الان با تو صحبت کنم، همین حالا این مشکل رو حل کنیم. And Elihu's point is, look, it's not your timing that's important here. It's God's timing. الیهو میگه ببین ایوب، اصلا زمان تو، خاص تو اینجا مهم نیست. زمان خدا مهمه، باید این رو یاد بگیری. Verse 15 is another important verse, I think, for us. God's justice is not rooted or founded in emotion. آیه 15 یکی دیگه از آیاتی هست که من فکر میکنم برای همه ما خیلی مهم هست که اون رو بفهمیم. وقتی که میگه عدالت خدا بر عواطف و احساسات ریشه ندارونده. In other words, God doesn't bring suffering into our lives because he's having a bad day or because he's in a bad mood. به عنوان مثال خدا یه روز از خواب بیدار نمیشه اون روز به ما تو زندگیمون رنج بده چون روز خوبی نداشته یا زیاد تو حال و هوای خوبی نیست. God has purpose. خدا هدف داره. And Job's responsibility and our responsibility is to work with God on what those purposes is in our lives. و مسئولیت ایوب و مسئولیت من و شما هم همین هست که با خدا همکاری بکنیم و به اون اهدافی که او حتی در رنج‌های ما مد نظر داره برسیم. And when we come back for our next session, we're gonna finish up with Elihu chapters 36 and 37, and that will be the movement into the final person who is yet to speak, and that is God. وقتی که ما برگردیم صحبت‌های الیهو رو در باب‌های 36 و 37 به پایان خواهیم رسون و بعد از اون میرسیم به آخرین شخصی که تا اینجا چندان ندیدیم زیاد توی این باب‌ها صحبت کنه و خدا هست اون شخص که آغاز به سخن گفتن.